به نام خدا، سلام و خدا قوت به همه دوستان. رسیدیم به شیپ مودیفایر ویگل پس. من اول مفهومش رو توضیح میدم و بعد میام سراغ این مثال. فایل این مثال رو هم داخل گروه تلگرامیمون گذاشتم، میتونید برید اونجا و دانلودش کنید اگه خواستید. خب من اینجا یه خط کشیدم و میام به این خطم ویگل پس اضافه میکنم. به محض اضافه کردنش خطتون یه کمی موجدار میشه. خب پارامتر اولیش سایز هستش، میتونید سایز این ارتعاشات رو کم و زیاد کنید. پارامتر دومش دیتیل هست که باهاش میتونید تعداد این ارتعاشات رو کم و زیاد کنید، جزئیات به این ارتعاشات اضافه کنید. پارامتر سومش پوینت هستش که اگه روی کورنر باشه این سر این ارتعاشات تیزه، اگه بذاریدش روی اسموث این سر ارتعاشات به صورت نرم و گرد در میاد. و پارامتر بعدی هم ویگل سکند هستش، سرعت این ارتعاشات رو برایمون تعیین میکنه. ویگل پر سکند هستش در حقیقت، الان 2 هستش و اگه من اینو بیام زیادش کنم ببینید سرعت این ارتعاشات زیادتر میشه. این از این. حالا بعضی اوقات هست که شما نیاز ندارید که این انیمیت بشه، فقط میخواید خطتون یه ارتعاش بگیره، مثلا با تریم پس بیاد اون خطتون رو ظاهرش کنید. اگه این ویگل پر سکند رو بذارید روی 0 دیگه انیمیتی ندارید و فقط خط ثابت رو به شما میده. من این رو ریستش کنم. 3 تا گزینه بعدی خیلی کاربرد آنچنانی ندارم ولی من توضیح میدم. کالبریشن در حقیقت چیه؟ میاد میزان شباهت حرکت دو نقطه کنار هم رو تعیین میکنه. اگه شما این الان به صورت پیش‌فرض روی 50 هست، اگه عددش رو کم کنید این نقاط کنار هم دیگه شباهتشون کمتر میشه، به تبع خطتون موجدارتر میشه. اگه این رو از 50 بالاتر ببرید میبینید کم کم شباهت دو نقطه کناری بیشتر میشه و اگه بذارید روی 100 کلا همه نقاط شبیه همدیگه میشن و گفتم کاربرد آنچنانی نداره، روی همون 50 بذاریدش اوکیه. و 2 تا گزینه بعدی هم اگه شما بخواید که شکل موجتون رو به صورت دستی تعیین کنید کاربرد دارن. مثلا من میخوام توی ثانیه 1 شکل موجم این شکلی نباشه، حالا یک کمی سایز رو ببرم بالاتر، میام این رو تغییرش میدم، شکل موجم رو تغییر میدم، مثلا میگم که این شکل موجم این شکلی باشه، روش کیفریم میزنم. میام ثانیه 2 میگم که شکل موجم این شکلی نباشه، مثلا شکل موجم رو دستی خودم تعیین میکنم. و گزینه بعدی هم شکلش همینه، یعنی همین کار رو انجام میده، منتها مثلا این روی X میاد شکل موج رو تغییر میده، این روی Y میاد شکل موج هامون رو تغییر میده. خیلی هم تفاوت آنچنانی با هم دیگه ندارن، یعنی تفاوتشون رو شما حس نمیکنید. گزینه بعدی هم رندوم سید هستش که میتونه رندوم این رو تغییر بده. کجا به درد میخوره؟ مثلا شما اگه بیاد از شیپتون کنترل دی بگیرید، یک کمی این موجا شبیه همدیگه هستن. خب نمیخواید مثلا شبیه همدیگه باشن و کار تکراری هم نمیخواید بکنید، دوباره ویگل پس رو بهش بدید و این تنظیمات رو انجام بدید، یک کمی رندوم سیدش رو تغییر میدید که این شکل این موجه با موج مثلا قبلیه یه تفاوت‌هایی داشته باشه. خب یه چیز دیگه هم من بهتون بگم، من اینا رو پاک کنم. ببینید یه موقعی هست شما یه شیپی اینجا رسم میکنید، ویگل پس رو بهش میدید، حالا با یه تنظیماتی و حالا ویگل پر سکند هم بهش اضافه میکنم و میبینید که شکل موجاتون یکسان نیست. مثلا اینجا که ضلعتون بزرگتر هست ارتعاشاتتون پهن‌تر شده، یعنی کشیده تر شده. اینجا که ضلعتون کوچیکتر هست ارتعاشاتتون جمع‌تر شده، این نویزها جمع‌تر شدن و یک دست نیست. اگه بخواید اینا یک دست کنید، اولا که شیپتون رو باید به پس، به بیزیر پس تبدیل کنید که بتونید نقطه بهش اضافه کنید و بعد باید بیاید برای اینکه شیپتون یک دست بشه ضلعهاتون رو تقسیم بندی کنید. مثلا این تیکه ارتعاشش این شکلیه، اگه بیام این ضلع رو هم به 2 قسمت تبدیل کنم، یعنی یه پوینت این وسط بذارم، میبینید که شکل موجش بهتر میشه، شبیه تر این میشه. حالا یه پوینت اینجا میگذارم، میبینید یعنی بین نقاطتون، بین نقاط پستون شما موجهای یکسانی میتونید داشته باشید. میبینید الان این قسمت بالایی 2 قسمتش کردم، خیلی شبیه تر از این قسمت شده. قسمت پایینی رو نگاه کنید یک کمی عریض شده موجهاش. همین دیگه، الان من این قسمت پایین رو هم 2 قسمتش کنم، پوینت اضافه کنم، میبینید که یک دست تر میشه این شیپ ما. برای یک دست کردن پستون
میتونید که اون رو به قسمت‌های مساوی تقسیمش کنید. خب بریم سراغ پروژمون. من اینجا یه لایه دارم که داخلش این خط قرار گرفته. در ابتدا میخوام بهش ویگل پس اضافه کنم. میام اینجا سایزش رو تغییر میدم، یه کمی دیتیل بهش اضافه میکنم و پلی میکنم ببینم چه شکلی میشه. خب سرعتش کمه، ویگل پر سکند رو میام افزایشش میدم، مثلا الان خوبه، اوکیه. خب من تمام خطوطی که میخوام ویگل پس رو بهش اضافه کنم داخل همین شیپ میخوام رسمش کنم. روی شیپ کلیک میکنم، با ابزار پن میام اینجا و دور سوژم هم یه همچین استروکی میکشم. خب چون که ویگل پس زیر دوتا شیپ قرار داره، روی هر دوتاش عمل میکنه. حالا من به این شیپ دومم میخوام دش بدم، یعنی یه کمی داخل استروکش میشم، میخوام دش بدم این فاصله هاش بیشتر بشه، یعنی چند تا فاصله اینجا داشته باشم. و خب چون دش میدید یعنی سایز خطتون کوتاه‌تر میشه، مثل همون قسمت قبلی که گفتم انگار اینجا پوینت گذاشتید، ارتعاشات اینجا جمع و جورتر میشه، به ارتعاش اینجا نمیخونه. به خاطر همین باید بیاد اینجا دیتیل این رو کم کنید. ولی شما ویگل پس رو به دوتاش دادید، یعنی پایین که گذاشتید به دوتا شیپتون اعمال شده. برای اینکه روی هر شیپ به صورت جدا عمل کنه باید این رو بفرستید داخل هر شیپ. یعنی من این رو کلیک میکنم میندازم داخل شیپ 1 که دیگه روی شیپ 2 اعمال نشه و بعد میام خیلی راحت اینو کنترل سی میکنم، روی شیپ 2 کنترل وی میکنم، میام یک کمی تغییرش میدم، ویگل پسش رو دیتیلش رو کمتر میکنم که این امواج یک کمی شبیه این بشن. خب یک کمی میریزه به هم دیگه. دوباره میام داخل استروک و دش رو کمترش میکنم، مثلا این شکلی خوبه و الان خوبه به نظرم. بریم سراغ حالا خطوط بعدی. من 2 تا خطم میخوام بالای سر این تفنگم بکشم. دوباره روی همین شیپ کلیک میکنم. ببینید این قسمت های مقدماتی شیپ اگه نمیدونید، من از اول این پلیلیست شیپ رو شروع کنید تا دیگه به مشکلی نخورید، چون یک کمی از پایه ها رو ما قبلا توضیح دادم. من یک حالا استروک این شکلی میکشم، میرم داخل شیپش، از خود پسش کنترل دی میگیرم چون لازمش دارم. روی پس دوباره کلیک میکنم، کنترل تی رو میزنم و این رو برعکسش میکنم. اینا رو هم باز ما توی جلسات قبل کنترل تی و اینا رو گفتیم. خب این شکلی میشه شیپ من. میام دوباره یکی از این ویگل پسا رو کنترل سی میکنم، داخل این شیپ 3 کنترل وی میکنم. دوباره میبینید که ارتعاشاتش به دلیل حالا کم بودن طول استروک خیلی به هم دیگه متراکم شدن. ارتعاشش رو کمتر میکنم، این شکلی خیلی هم خوب. خب دیگه خطوط ما و کار با ویگل پس ما تموم شد. یک کمی میام آبجکت هامو حرکت میدم، روی این آبجکت هم پوزیشنش رو فعال میکنم، میام کی فریم میزنم، مثلا 2 فریم میرم جلوتر، با پیج داون 1-2 فریم میرم جلوتر، با کلیدهای اروکی مثلا 1 2 3 4 5 پیکسل مثلا این رو میبرمش عقب‌تر. دوباره میام 2 فریم جلوتر 1-2 و کی فریم اول رو تکرار میکنم، کنترل سی کنترل وی میکنم. میام اینجا کد اکسپرشن، حالا برای اینکه تکرار بشه لوپ اوت رو بهش میدم، آلت کلیک میکنید و لوپ اوت رو از اینجا بهش میدید. گی فارسی رو بزنید، چانو لوپ بهتون نمایش داده میشه. من سایکل رو میخوام اینجا بهش بدم. این چانو لوپ هم من داخل کانال آموزشش رو گذاشتم، از این لینک بالا میتونید برید و آموزشش رو ببینید. به این شکل این هدف منم الان داره میلرزه. خب همین کار رو روی اصله هم انجام میدم، ولی روی روتیشنش این کار رو میکنم. روتیشنش رو میارم، کی فریم میزنم، 2 فریم میرم جلوتر، مثلا -3 تا این یک کمی روتیتش میدم به سمت بالا، دوباره پیج داون میزنم و میام اینجا کی فریم اول رو کنترل سی کنترل وی میکنم. اکسپرشنی که توی مرحله قبل دادیم رو کپی اکسپرشن آنلی و اینجا کنترل وی میکنم. به همین راحتی ما تونستیم با استفاده از ویگل پس همچین انیمیتی رو انجام بدیم. لایک و کامنت حتما بذارید. تا جلسه آینده، یا علی و خدا نگهدار.